اینجا شبانه دومه و من هم حسین عصاران هستم. یک پیانوی بزرگ و ایستادیم بین چند نفر از بزرگان موسیقی و آواز مملکتمون. آقای منصور ایران نژاد. من خواستم خودم بگم ولی مرسی. ما صدامون درست میاد چون من میکروفونمو همراهم نیاوردم. اگر میاد که اشکالی نداره. شعر ایرج رو داریوش به کمک بابک بیات میخون. کنار من بابک بیات، بعد داریوش خواننده بسیار محبوب کشورمون. خب شما خواننده بودید پس؟ خواننده کور اپرا بودم. خواننده کور اپرا بودید؟ کور اپرا میخوندم. آها. خیلی کار خوبی کردن حسن شماعی زاده که با عجله در حدود ظهر و بعد از ظهر امروز برای ما آواز خوندن و می‌خواستم برم. ما خواهش کردیم که تا اونجا که ممکنه بمونن. داریوش جان خیلی خیلی خوش آمدی به این برنامه، به خصوص قربان دلم. مخصوصا امشب که همه مردم نشستن و به طریقی در برنامه‌های شاد امروز شرکت کردن تا الان و تا دیرگاهی از شب رفتن خواهند بود. در این برنامه می‌خوایم به 6 بهمن 1353 برگردیم. اون روزی که در میونه جشن‌های مربوط به سالگرد انقلاب سفید یا انقلاب شاه و مردم، ساسان کمالی مجری برنامه به این بایستگی روزی، به این شایستگی جشنی، داریوش رو به بینندگان معرفی کرد تا داریوش در کنار بابک بیات و ایرج جنتی عطایی ترانه رسول رستاخیز رو به صورت زنده اجرا کنه. ترانه‌ای که از مجموعه شواهد و گفته‌ها و روایات برمیاد که در تقدیس و ستایش محمد رضا شاه پهلوی شاهنشاه آریامهر اون موقع ساخته و اجرا شده. هرچند که روایت‌ها و گفته‌های فراوانی در مورد این لحظه از تاریخ معاصرمون در دسترس هست، اما من گمان می‌کنم که به دلیل ابهاماتی که در مجموعه روایت وجود داره میتونه محل کنجکاوی و کنکاش بیشتری قرار بگیره. همچنان که میتونه درک بیشتر این اتفاق کمکی بکنه که ما درک بهتری از ترانه فارسی به ویژه در نیمه اول دهه 50 داشته باشیم. ای ابرمرد مشرقی ای کو، ای نگهبان قدسی خورشید. این اتفاق رو میتونیم دستمایه‌ای برای شناخت وضعیت سیاسی و اجتماعی ایران در اون لحظه داشته باشیم. به علت اینکه من اعتقاد دارم ترانه فارسی همیشه پهلو به پهلو و بغل به بغل اتفاقات سیاسی و اجتماعی حرکت کرده و به طور مداوم پاسخهای مناسبی هم به شرایط معاصر خودش داده. فعلا تمرکز ما روی 6 بهمن 1353 است. 12 سال بعد از انقلاب شاه و مردم، 4 سال بعد از قیام سیاهکل و 1 سال بعد از دادگاه خسرو گل سرخی و کرامت دانشیان. این برنامه شبانه دومه و این هم اولین قسمت از ماجرای مربوط به 6 بهمن 1353. اون روز سرد زمستونی 1153 رو فعلا در دودست نگه داریم و به 5 ماه قبل از اون برگردیم. روزایی که در میون شهریور داغ همون سال و در میون بازی‌های آسیایی تهران و البته اجراهای پرجلوه داریوش در کاباره میامی، ناگهان اجراهای داریوش متوقف شد. فیلم یاران که با بازی داریوش روی پرده بود از پرده پایین اومد و چند روز بعد از اون عکسی از داریوش در روزنامه اطلاعات در مقابل ادوات مصرف مواد مخدر منتشر شد و به نحوی همه رو شگفت زده کرد. باز برای درک بیشتر همین اتفاق هم به گمان من باید به همون حوالی بیشتر تمرکز کنیم، همون دورانی که داریوش با مجموعه ترانه‌هایی که در اون بره داشت میخون شناسنامه و کارنامه معترضی رو برای خودش ساخته بود و از اون راه شمایل خواننده معترض رو داشت معرفی میکرد. و باز برای درک بیشتر همین اتفاق هم بهتره که از دوردست و از بالا به اولین تصاویری که از داریوش به عنوان خواننده در دسترس داریم برگردیم و خیلی سریع شروع کار داریوش رو تا اون لحظه ها مرور کنیم. همه اینها برای اینه که درک مناسبی از اون لحظه 6 بهمن 1353 پیدا کنیم.
آمدی. اولین حضور او در تلویزیون به عنوان خواننده برمیگرده به روزهایی که به واسطه علاقه‌ای که به کار خوانندگی داشته از رابطه خویشاوندیش با حسن خیاطباشی استفاده میکنه و در برنامه حسن خیاطباشی حاضر میشه و اولین ترانه‌اش پیمان شکسته که معروف به نبسته پیمان هست رو اجرا میکنه. نبسته پیمان گسسته تو دل غمینم شکسته تو. شهریور 1350 هفته‌نامه جوانان گزارشی در مورد روند کاری داریوش منتشر کرده که اونجا اعلام میکنه 8 ماه قبل داریوش در برنامه حسن خیاطباشی حاضر شده. با این نشونی ها میتونیم حدس بزنیم همون زمستون 1349 اولین لحظه خوانندگی داریوش با ترانه نبسته پیمان یا همون پیمان شکسته است. روایتی از بابک افشار هم در دسترس هست که در این سالهای اخیر در فضای مجازی بسیار دست به دست شده. این که داریوش به عنوان خواننده اومده تست بده و بابک افشار اون رو نپسندیده. من هم در کتاب واروژان این روایت بابک افشار رو آوردم. شاهدی داریم که این گفته بابک افشار درست باشه. داریوش در 1356 در گفتگویی که با اطلاعات هفتگی داشته خاطره ای از آغاز به کارش معرفی میکنه، این که با یک آگهی مطبوعاتی به یک استودیو، البته اونجا میگه استودیو رادیو، رفته و تست خوانندگی داده و قبول نشده. میشه حدس زد که احتمالاً این همون برنامه باشه که بابک افشار توضیح داده و این مسئله که داریوش در میون اون ممتحنین منوچهر سخایی رو به یاد میاره میتونه مؤید همین قضیه باشه، به علت اینکه منوچهر سخایی مدیر برنامه زنگوله ها بود و میشه حدس زد که در اون برنامه‌ای که داشتن تست میگرفتن حضور داشته. اما این جزئیات به نحوی کم اهمیت رو من برای چه گفتم؟ برای اینکه تصویر مناسبی از پشتکار، تلاش و جدیت داریوش در کار خوانندگی رو در ذهن داشته باشیم. تصویر و صفتی که در آینده بیشتر به اون خواهیم پرداخت. بعد از اون و بنا به گفته‌های خود داریوش، حسن خیاطباشی به گفته خود داریوش او رو تحویل فرشید رمزی میده. نیمه اول سال 1350 در تدارک ساخت یک جنگ موسیقایی به اصطلاح شو بود که بعدها نام 6 و 8 رو به خودش گرفت و بسیار هم معروف شد. این رسم باب شده بود که جنگ‌های موسیقایی رو به آهنگسازان مطرح اون روزگار مدیریت هنریش رو میسپردن و کار رو پی میگرفتن. نمونهش هم از همون ابتدای تلویزیون ثابت پاسال داشتیم، مثلا برنامه‌هایی که انوشیروان روحانی و عطاالله خرم مدیر هنریش بودن، یا نمونه بعدترش برنامه آلبوم آبی بود که عطاالله خرم مدیر هنریش بود و از همه معروفتر تا اون لحظه برنامه جنگ تلویزیونی زنگوله ها بود که با مدیریت هنری بابک افشار و کلاً اهالی استودیو تنین انجام میشد. فرشید رمزی بر اساس همین سنت مدیریت هنری جنگ 6 و 8 رو به آهنگساز معتبر و صاحب نام اون لحظه ترانه فارسی یعنی پرویز مقصدی سپرد. آهنگسازی که به واسطه ذخیره ملودیک و توانایی که در ساخت ترانه داشت فضای نوعی رو در ترانه فارسی راه انداخته بود. ساخته‌هاش برای صدای ویگن، گوگوش، منوچهر، عارف و روانبخش به نحوی نسبت به ترانه‌های همدوره خودش که بیشتر ترانه‌های رادیویی بودن متفاوت به نظر می‌رسید. بیشتر این ترانه‌هایی که عرض کردم در پیوند با کلام‌ها و اشعار شاعر توانمند ترانه اون دوران پرویز وکیلی و ایرج جنتی عطایی شکل می‌گرفت. در هر حال هر چه که بود، داریوش هم در این برنامه جنگ تلویزیونی 6 و 8 حاضر شد و گام دومش رو در کار خوانندگی برداشت. اما ایده فرشید رمزی برای شو 6 و 8 معرفی خوانندگان جوان و ترانه‌های تازه با فضای جوان پسند بود. قرار گرفتن مجموعه‌ای از خوانندگان جوان در کنار یکدیگر هم جذابیت دیداری و بصری بهتری میداد، هم اتفاق تازه‌تری محسوب میشد. این چنین بود که مجموعه‌ای از خوانندگان تازه کار و کم شناخته نسبت به زمان خودشون دور هم جمع شدن و گروهی که بعداً به گروه پرویز مقصدی معروف شد رو شکل دادن. خوانندگانی مثل افشین، کیوان، ماسیس، نلی، بهشته، اونیک و البته داریوش در نیمه اول سال 1350 مجموعه‌ای از ترانه‌هایی که بعداً بیشتر معروف شد رو اجرا کرد. ترانه‌هایی مثل تنگ غروبه،
غم عشقت منو داغون میکنه که همخونی بود، عشق بی حاصل، مهمان ناخونده و از همه مهمتر و معروفتر ترانه شیطنت یا شکوفه‌های گیلاس. شیطنت از چشم سیاه میریزه، عشق از اون قد و بلاد میریزه، خون خرابم میکنه وقتی که زلفای تو رو شونه ها میریزه. قشنگ مهربونم، درد و بلات به جونم، خدا کنه همیشه کنار تو بمونم. نیمه اول سال 1350 رو داریوش در جنگ تلویزیونی 6 و 8 سپری کرد. داریوش در شهریور 1350 اولین ترانه مستقل خودش رو هم اجرا میکنه. ترانه شناخته شده به من نگو دوست دارم ساخته درویش جاویدان که قبل از اون با صدای روانبخش اجرا شده بود. این که عرض میکنم ترانه مستقل به این دلیله که یک تهیه کننده خارج از سازمان رادیو و تلویزیون تهیه کننده این ترانه بود. فرسنگا دور از خدا، به من نگو دوست دارم که باورم نمیشه، نگو فقط تو رو دارم که باورم نمیشه. به من نگو دوست دارم اولین ترانه است که تهیه کننده نامدار ترانه فارسی آقای وارتان آوانسیان تهیه کرده. این اتفاق بزرگی برای داریوش بود که اهمیتش در آینده همین مبحث به دردمون میخوره. پاییز 1350 بعد از اینکه جنگ 6 و 8 تموم شد، مقرر شد همون گروه یک جنگ تازه‌ای رو بسازن، جنگی که بعدها بسیار معروف شد، جنگ تلویزیونی یا شو چشمک. ساختار تازه تری داشت، برنامه‌های دیگه‌ای هم بهش اضافه شد. اضافه بر اون گروه پرویز مقصدی، خوانندگان دیگری مثل فرهاد و فریدون فروغی هم در اون برنامه ترانه‌هایشون رو اجرا کردن. جنگ چشمک برای داریوش اتفاق تازه تری بود و در اون دوره ترانه‌های شناخته شده مثل حسود و تلافی و دل دیوانه رو اجرا کرد. همه چیز روند مناسبی براش داشت. وای که چقدر این دل عاشق بلاست، میون دل با من همیشه دعواست، به دل میگم غم و تو خونت را نده، میگه جونم مهمون حبیب خداست، چی میشه گفت به این دل دیوونه. پاییز 1350 داریوش خواننده شناخته شده‌ای بود که ترانه‌های مستقلی رو هم برای خودش اجرا می‌کرد. این روند خوشایند برای داریوش در بهمن 1350 با یک اتفاق ناخوشایند قطع شد. اونجا که پخش صدا و تصویر داریوش از رادیو تلویزیون ملی ممنوع شد و خودش هم ممنوع ورود. ممنوعیت پخش صدای داریوش از رادیو تلویزیون با درهم شدن مجموعه از روایت‌ها به اتفاقاتی که بعدها برای داریوش رخ داد، یعنی اتفاقات به اصطلاح سیاسی که برای او رخ داد، پیوند زده شده و به نحوی ممنوعیت صدای داریوش در این دوره هم به اون مسائل ربط داده شده، در حالی که ما الان میدونیم که دلیل اصلی این اتفاق زد و خوردی بوده که بین داریوش و فرشید رمزی پشت صحنه یکی از جنگ‌های چشمک رخ داده بوده. شاهد این قضیه هم در همون زمان در هفته‌نامه فیلم و هنر در بهمن 1350 منتشر شده. به هر حال این روند مناسبی که داریوش داشت طی می‌کرد در بهمن 1350 قطع شد و بسیار مهم این که صدای او و تصویرش هم از رادیو تلویزیون نمیشد پخش بشه. به هر حال سازوکار ترانه در اون مقطع چنین بود که در نبود رسانه‌های فراگیر هر ترانه‌ای برای شناخته شدن و طبعاً برای فروش بیشتر روی صفحه گرام و اعتبار پیدا کردن خواننده باید از این رسانه‌های فراگیر به ویژه رادیو پخش می‌شد. در واقع سازوکار چنین بود که یا ترانه‌ها تولیدی خود این دو سازمان بودند یا توسط بخش خصوصی بیرون تهیه می‌شد. اما برای معرفی گسترده لازم بود که در یکی از برنامه‌های رادیو و تلویزیون پخش بشه، به ویژه برنامه‌های رادیویی، چون اون زمان تلویزیون هنوز آنچنان فراگیر نبود. تصور بفرمایید که یه ترانه اگر صبح جمعه از
برنامه شما و رادیو یا صبح جمعه با شما پخش میشد، میشه حدس زد که بلافاصله مردم بر حسب سلیقه‌ای که دارن شنبه این صفحه در واقع به صفحه فروشی ها مراجعه میکردن و صفحه رو میخریدن. بنابراین در نبود امکان پخش یک ترانه از سازمان رادیو تلویزیون میشه تصور کرد که خواننده تازه‌کاری مثل داریوش کارش تموم شده بوده. تنها دستمایه کار داریوش این بود که در بخش خصوصی با تهیه کننده خصوصی کار کنه، با این تفاوت که دیگه شانس پخش ترانش از رادیو تلویزیون وجود نداشت. داریوش همکاریش رو با منوچهر بیبیان مدیر مؤسسه انتشاراتی معتبر آپولون آغاز کرد. مدل کاری منوچهر بیبیان همچون بیشتر تهیه کنندگان ترانه و موسیقی در سراسر دنیا برای معرفی خوانندگان کم شناخته قراردادهای طولانی مدت بود که بر مبنای اون با هزینه شخصی خواننده رو به اصطلاح پروموت می‌کردن و بعد از درآمدهای مالی او منتفع می‌شدن. داریوش هم چنین قراردادی رو با منوچهر بیبیان، چنین توافقی بگم بهتره، توافقی رو مقرر کرده بود و از اون به بعد کارهاش رو بنا بود با مدیریت منوچهر بیبیان پیش ببره. به هر حال داریوش در 1351 ابتدای 1351 قرار خودش رو با منوچهر بیبیان گذاشت و کارش رو در بازار بیرون از سازمان رادیو تلویزیون آغاز کرد. اما برگردیم به همون زمستون 1350، لحظه‌ای که داریوش دیگه امکان اینی که صداش از رادیو تلویزیون پخش بشه رو نداشت. نکته جالب این که در اولین اقدام داریوش سراغ شعری از احمد شاملو رفت و روی قسمت‌های از شعر بلند پریا ملودی گذاشت و با تنظیم پرویز مقصدی اونو ضبط کرد. پریا گوش نتونه، پریا تش نتونه، پریا خسته شدی مرغ پر بسته شدی، چین های های تو. اینجا من کمی احتیاط میکنم، به رغمی که در اغلب روایت ها نام تنظیم کننده پرویز مقصدی اومده، اما سبک کار دوره از مدل کاری پرویز مقصدی، همچنان که من شنیدم که این کار در واقع تنظیمش کار اسدالله ملک بوده، اما نکته مهمی نیست نسبت به اون کار. مسئله اینه که اولین انتخاب داریوش بعد از اینکه بناس خودش کار مستقل خوانندگی رو پیگیری بکنه، ساخت یک آهنگ روی شعری از احمد شاملوست. اتفاق مهمی که در آینده بیشتر به اون میپردازیم. اما مسئله اینه که این ترانه با هزینه مؤسسه آپولون ضبط میشه، اما هیچگاه روی صفحه گرامافون منتشر نشد و روی کاست و به اصطلاح به صورت غیر رسمی دست به دست شد، چون در اون دوره قالب انتشار ترانه‌های تازه صفحه گرامافون بود و کاست به نحوی قالب غیر رسمی بود که مغازه‌ها و در واقع صفحه فروشی‌ها برای مخاطبین خاص کپی می‌کردن و اون رو دست به دست می‌کردن. ترانه پریا هیچگاه روی صفحه گرامافون منتشر نشد و این شاید سوال ساده‌ای باشه، اما در روند کار داریوش نقطه بسیار مهمی است که احتیاج به تمرکز بیشتر داره. بار دیگه همون سوال، چرا ترانه پریا روی صفحه گرام منتشر نشد؟ سوال مهمتر، چرا بعد از مدت‌ها که این ترانه در دسترس بود و دست به دست میشد، هفته‌نامه فیلم و هنر در خرداد 1350 اعلام کرد که شاید ضبط پریا به تعویق بیفته و شاید اصلا ضبط نشه. دلیل منطقی برای این کار پیدا نمیشه، اینکه مؤسسه هزینه‌های ضبط کار رو بده و منتشر نکنه. چرا روی همون ملودی کلام تازه‌ای از مینا اسدی قرار گرفت با نام زندگی بازیه و بعد در کنار ترانه آسمون با من و تو قهر دیگه که قبل از اون محستی خونده بود روی یک صفحه گرام منتشر شد؟ زندگی بازیه کی از عمرش راضیه، ابر گریون دلم
برگردیم به خود شعر شاملو. شاملو 1 سال قبل از این لحظه، یعنی اجرای ترانه پریا در سال 49، کتاب شکفتن در مهر رو منتشر کرده بود و 1 سال مونده بود تا کتاب مهم ابراهیم در آتش که اتفاق مهمی در شعر معاصر بود رو منتشر کنه. اما به هر حال 2 دهه‌ای بود که چهره معتبر اندیشمندان معترض و ناراضی نسبت به شرایط محسوب شد و واسطه جایگاهی که در کانون نویسندگان داشت به نحوی سرآمد اندیشمندان معترض در اون لحظه شناخته میشد. در این مورد من این شانس رو داشتم که به صورت اتفاقی با پژوهشگر ارجمند و معتبر جناب آقای عباس بهالو صحبت بکنم و در گفتگوی اتفاقی که داشتیم در مورد پریا، ایشون اسنادی رو که پیدا کرده بودن به من معرفی کردن. اینو توضیح بدم که آقای بهالو مدتی است که در حال کنکاش و کنجکاوی در مورد تاریخ سانسور در ایران هستن. اونجا به سند ایشون برخورده بودن که در واقع قبل از همه خود انتشار مجموعه در واقع شعر پریا هم مورد انتقاد اداره نگارش، اداره‌ای که در وزارت فرهنگ و هنر زیر نظر سازمان امنیت کار می‌کرده قرار گرفته بوده و همزمان با ترانه پریا که آماده میشه، آقای زندپور رئیس اداره نگارش در کمیسیون معروف به کمیسیون بررسی مسائل روز اعلام کرده که مراقب باشین تا همچین ترانه‌هایی منتشر نشه. اما نکته مهم اینه که این گزارش‌ها که در زمستون 1350 نوشته شده به دست آقای نصیری، ارتشبد نصیری رئیس سازمان امنیت کشور رسیده و ایشون نامه‌ای رو به وزیر فرهنگ و هنر یعنی مهرداد پهلبد نوشته. دقت کنید که نامه‌ای از جانب عالی‌ترین مقام امنیتی کشور به عالی‌ترین مقام رسمی فرهنگ و هنر کشور نوشته شده. موضوع این نامه هست کمپانی صفحه پرکنی آپولون که بهتره من متن این نامه رو از روی اون بخونم چون نکات جالبی داره. آقای نصیری به پهلبد نوشته: کمپانی مذکور یعنی کمپانی آپولون قسمت‌هایی از کتاب شعر پریا سروده احمد شاملو را با صدای داریوش خواننده تلویزیون ملی ایران به صورت نوار ضبط نموده و در نظر دارد به زودی نوار یاد شده را به صورت گرامافون به بازار عرضه نماید. خواهشمند است دستور فرمایید با توجه به صورت جلسه 1/12/1350 در کمیسیون مسائل روز، همون که عرض کردم، متشکل در آن وزارتخانه به نحوی که مقتضی می‌دانند در این زمینه اقدام و نتیجه را به این سازمان اعلام کنند. حالا میشه فهمید که ترانه پریا چرا روی صفحه گرامافون منتشر نشده. به علت اینکه عالی‌ترین مقام امنیتی کشور به وزارت فرهنگ و هنر دستور داده بوده. اما کمیسیون مسائل روز چیست؟ کمیسیونی بود که از سال 1347 و بعد از جنگ فلسطین و اسرائیل در ایران تشکیل شد. در واقع در اون زمان به این نتیجه رسیده بودن که چه بسا اتفاقاتی که اونجا رخ داده برای ایران هم رخ بده و در امتداد اون نمایندگانی از سازمان رادیو، از تلویزیون، وزارت فرهنگ و هنر و البته ساواک که اون زمان با عنوان نخست وزیری در جلسات شرکت می‌کرده دور هم جمع می شدن و گزارش هایی رو که در مورد اتفاقات افتاده رو با هم بررسی می کردن، مطرح می کردن که مثلا چه کتابی منتشر شده، چگونه باش برخورد بکنیم، اگر نکته در مطبوعات منتشر شده چگونه خنثی بکنیم یا کتاب رو چگونه جمع بکنیم و بیشتر حول این مسائل می گشته. اون کمیسیون مسائل روز بوده که در واقع ترانه پریا رو مطرح کرده و در امتداد اون نصیری هم اون نامه رو برای پهلبد نوشته. از گفته های آقای باهالو چنین برمیاد که میخواستن عدم انتشار این ترانه رو به گردن به اصطلاح شاملو بندازن و اینطور شایع کنن که به واسطه عدم رضایت شاملو به استفاده داریوش از کار شاملو این کار منتشر نشده. اما احمد شاملو 7 تیر 1351 گفتگوی با هفته‌نامه تهران مصور داره. در اونجا به استفاده داریوش از این شعرش هم پرداخته و اونجا ضمن اعلام نارضایتی از کاری که از نظر کیفیت هنری اعلام کرده که آهنگ به درد سینه‌زنی میخوره به گفته شاملو، در اونجا در انتها گفته که قبل از پخش این کار رو شنیده و با اینکه کار رو دوست نداشته جلوی مانع انتشارش نشده به این دلیل که یک کاری صورت گرفته و بهتر مردم بشنون. در واقع فحوای کلام شاملو اینه. به نظر من با یه تیزهوشی احمد شاملو خواسته که این شایعه‌ای که در آستانه پراکنده شدن بوده رو مانع بشه و خودش رو مبرا بکنه از جلوگیری از انتشار ترانه پریا. نکته جالب توجه اینه که در همون
هفته‌نامه‌ای که شاملو گفتگو کرده یه خبری هم اومده در مورد همون زد و خورد فرشید رمزی و داریوش و در واقع همکاری‌های داریوش با افشین و کیوان و اینکه اختلاف شدیدی با فرشید رمزی دارن. یک خبر سوخته‌ای در واقع محسوب میشه این قضیه. اما قرار گرفتن این دو اتفاق، یعنی گفته‌های شاملو در مورد داریوش در کنار یادآوری حضور داریوش در برنامه‌های فرشید رمزی، اتفاق جالبیه. از یک سو در واقع پایان 6 و 8 رو معلوم میکنه و از سوی دیگه اینکه داریوش در اولین انتخاب خودش به سمت شعری از شاملو رفته. در هر حال هر چه که هست، در بهار 1351 داریوش خیلی زود مسئله دار شده بود، اون هم در سطح رئیس سازمان امنیت کشور. و نکته دوم این که رفته رفته ما شواهدی پیدا میکنیم که برخی اخباری که در مطبوعات منتشر میشه یه پشت پرده‌ای هم داره. به هر حال اوضاع مناسب نبود برای داریوش، هم نمیتونست به رادیو تلویزیون بره، هم صداش ممنوع بود و هم اینکه زیر نظر نهادهای امنیتی هم قرار گرفته بود. پادکست شبانه دومه و این هم اولین قسمت از روایت مربوط به چرایی و چگونگی برنامه 6 بهمن 1353. بقیه این داستان رو در قسمت‌های بعدی همین پادکست با هم پیگیری می‌کنیم.